سلام، من محمد رضا گوهری هستم از گروه نرم افزاری 7 با آموزش گیت هاب در خدمت شما عزیزان هستیم. و اولین چیزی که باید بهتون بگم که گیت رو از کجا دانلود بکنین. کافیه که توی گوگل سرچ کنین که میخوام گیت رو دانلود کنم، براتون میاره. اولین سایت همین سایته که بعد به تناسب اینکه سیستم عاملتون چیه فایلشون رو دانلود میکنین و استفاده میکنین. یه پیشنهادم میاره این سم که شما میخواین انتخاب بکنین که سیستم عاملتون چیه. خودش یه پیشنهادی به شما میده به تناسب اون سیستم عاملی که دارین. خب وارد سایت گیت هاب میشیم. بعد ارزم به حضور شما وارد پروفایلتون میشیم. یه ریپوزیتوری جدید با هم ایجاد میکنیم. اسمشو میذارم 7. descriptionش هم میذارم 7 software group یا همون 7 خودمون. بعد اینجا که اولین گزینه که داره آنرشه که مالک اونه. اسم ریپوزیتوریمون چیه؟ دیسکریپشن براش میذاریم. مودیفایر براش در نظر میگیریم که به صورت پابلیک باشه یا پرایوت. پرایوت رو دسترسی ندارم چون اکانتم گولد نیست. اگر میخوام گولد بشه باید پول پرداخت کنم بابت نامزد. بعد نمیخوام ریدمورم اضافه بشه. گیت ایگنور رو اینا رو خودم تایید میکنم که داشته باشه. نشه گیت ایگنور چیه؟ یعنی اینکه اون بخش اون پوشه اون فولدر میخوای اضافه بشه به گیت، یعنی که نه اصلا از دید گیت پنهان باشه. گیت ایگنور اگه بذاریم از دید خود گیت پنهان میمونه تا ارسال نشه در واقع. ما میسازیم یه ریپوزیتوری جدید رو. خب یه سری دستورات داره. قبل اینکه این دستورات رو با هم کار بکنیم بذارین اینجا یه پوشه بسازم. مثلا 7 یه دونه تکست بسازم به اسم ایندکس. یه دونه تکست دیگه هم میسازم مثلا style مثلا .css میکنم اینو و اینم context. اینو مثلا HTML میکنیم که قشنگ همه چی شکلی که شما میخواین رو بگید. خب فرض کنیم ما این فایل ها رو داریم، میخوایم آپشون کنیم توی گیت. باید چی کار بکنیم؟ اولین چیز همون نصب گیته و یه ترمینال ما میخوایم که توی اون مسیری که ما میخوایم وارد بشه. اینجا ببینید وقتی میگه که چند تا حالت براتون خودش گیت بهتون پیشنهاد میده که خیلی سریع بتونید استفاده کنین از گیت ما. میگه که میخوای یه گیت جدید بسازین با کامند لاین، یه پروژه جدیدی ارسال بسازین. یعنی که نه قبلا گیت رو یه دونه ریپوزیتوری رو قبلا ساختین و الان میخواین پوش کنین توش فقط به قرار بدین. یعنی که نه میخوام ایمپورت کنم توی ریپوزیتوریمون. خب اینجا یه دستوری داره میگه اکو کن 7 رو توی فایل readme.md. خب چرا اصلا readme.md گذاشته؟ میگم بهتون. این متنی هم که اکو کرده اختیاریه، یعنی هر دستوری که دلتون بخواد میتونیم بذاریم. مثلا first test learn. این متن رو میاد توی ریدمی میذاره. نگاه کنین خودش فایل ساخت و این رو توش قرار داد. بعد اینکه این متن رو قرار دادش ما میام چیکار میکنیم؟ طبق همون دستور گیت اینیت رو میزنیم. گیت اینیت برامون چیکار میکنه؟ اینیشیالایز میکنه برامون که ما از گیت استفاده کنیم. نگاه کنین یه پوچه دات گیت هیدن شده اینجا اد کرده. دستور بعدی چی میگه؟ خب اینکه میگه که اد بکنه readme MD رو. چرا؟
یعنی چی گیت اد کن؟ یعنی میگه که اضافه کن به اون پوشه هایی که قرار آپلود بشه. من اگر اینجا گیت استاتوس بزنم، هیچ میبینی که اون پوشه هایی که فایل که قرمزه، یعنی هنوز هیچ کاری باهاش نکردید، تعیین وضعیت نکردید باش. خب چیکار کنمش؟ همون دستوری که خود گیت گفته، اینو میزنم ببینم چی میشه. git add readme.md. خب اینو که زدم، حالا دوباره استاتوس میگیرم، میگه یه فایل جدید اضافه شده به اسم readme.md. خب من اگه بخوام اونای دیگر اضافه بکنم چی؟ اگه یه پروژه داشتم 5000 تا فایل داشته باشه چیکار کنم اون موقع؟ گیت اومده یه راه حل دیگه هم داده که میگه گیت اضافه بکن دات یعنی همه فایل ها رو. حالا با هم دیگه گیت استاتوس میزنیم، دیدین که همه فایل ها اضافه شد. خب حالا دیگه چیکار کنیم؟ میگه که اولین کامیتتون رو انجام بدین. خیلی راحت. این فرست کامیت هم که اسمه، هر چیزی که دلتون بخواد میتونید بذارین. و اون مسیری که برای گیتمون هست. خب من قبل اینکه اینو براتون بزنم یه توضیح راجبش بدم. میگه که به صورت ریموت گیت بساز برای من، اضافه بکن اورجین. اورجین در واقع معادل شورتکات این مسیره. دیگه نیازی نیست همه جا بخواین چیزی رو آپ کنین توی این، دیگه بنویسین github.com فلان بساز. فقط کافی می‌نویسین اورجین، این نماینده اونه. خب بعد این میگه حالا گیت پوش کن توی اورجین قسمت مسترش. خب اورجین که میدونین الان چیه، اورجین همون مسیر بالاست و اضافه بکنه به مسترش. این یکم طول ممکنه بکشه ولی خب انجام میشه. نگاه کنین اینجا میگه حالا مثلا من میخوام الان اضافه کردیم دیگه، این صفحه رو ریفرش بکنیم میبینیم که اینجا رو داریم یه چیز جدید داریم، فایل اضافه شدن و ریدمی هم اضافه شده. خب من اگه بخوام یه قسمت دیگه تغییر بدم تو پروژه، مثلا توی این استایلم بخوام یه دونه CSS جدید بذارم، مثلا همه المان هم فونتش بشه مثلا تهما، اون موقع چی؟ من اینو سیوم میکنم، یه گیت استاتوس بزنیم، یکی آقا این اضافه نشده، حالا چیکارش کنیم؟ دوباره همون مراحل رو انجام میدیم. از اول نه، فقط میگیم که کامیت کنه، دوباره یه کامیت جدیدی باشه. کامیت ها با ما کمک میکنه که دفعه بعدی بخوام ریستورم بکنیم خیلی راحت بتونیم ازش استفاده کنیم. سکامت کامیت. خب این سکاند کامیت میخوام کنیم چیو؟ من قبلش باید اضافه بکنم، پس میگم git add style.css، یا میتونین همون دات هم بزنیم، فرقی نداره. گیت استاتوس میذاریم که بعد اضافه شده، دوباره کامیت میکنیم. حالا دوباره میایم تو همون اورجین مسترمون پوش میکنیم که این تغییرات روی اون اضافه بشه. نگاه کنین الان اگه وارد CSS استایل بشم یه دونه کانتریبیوت جدید داره، به همین راحتی. یه نکته دیگه هم هست که باید بگم، اینه که ریدمی رو اینجا نگاه کنید، هر چیزی که شما بذارین پایین نمایش میده. شاید از گیت خیلی هم استفاده کردین، پروژه‌ای گرفتین و استفاده کردین، یا بخشی یا کامپوننت ها یا هر چیزی رو، و نمیدونستین اینو چجوری میسازن.
خب دقیقا همون فایل ریدمیه .md. من یه مثالی براتون میخوام نمایش بدم. مثلا یودی پیکسل اینجا ببینید توی ریدمی تکستی هم ریدمی ام دی هم اومدن توضیحات رو قرار دادن. یه الگوریتمی هم یه الگویی هم داره که طبق اون الگو باید استفاده بکنید. همین چیز عجیب غریبی نیست.